ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بی‌زوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. در گفتار پیشین بدان جا رسیدیم که خسرو پرویز با بهرام چوبینه رزم آغاز کرد و چون آن دو تن به هم آمدند و حال خسرو تنگ شد، فرشته به یاریش رسید و بی آسیب از آن ورطه‌اش نجات داد. در نبرد سیوم لشکر خسرو پرویز عنقریب دست بالا شد و منادی فرستاد او به سپاهیان بهرام که اگر سلاح بگذارند امان یابند و در پناه شاه باشند. شبانگاه اکثر لشکر بهرام چوبینه او را تر گفتند و بهرام به ویژه یاران خویش راه گریز پیش گرفت. خسرو پرویز گروه از سپاهش را با سروری نستوه از پس او فرستاد. در نیستان رزم در گرفت و نستوه به اسارت افتاد و از بهرام امان خواست. چوبینه او را رها کرد تا هرچی در آن نبرد دید با خسرو بگوید. خسرو پرویز از پیروزیش به قیصر روم نامه کرد و قیصر به او هدیه‌های فراوان و جامه با چلیپا فرستاد. خسرو اندیشید که اگر آن جامه را نپوشد قیصر برنجد و اگر بپوشد همه بگوید که او ترسا شده است. ولی راهنمایش گفت که دین به پوشش یعنی به ظاهر نیست و خسرو مصلحت او پذیرفت و جامه با چلیپای گوهرنگار را به تن کرد. اینک شنونده های ارجمند ادامه داستان را بشنوند. گوینده ها نظر یزدانی، گلرخسار صفی، حاجی اسماعیل پیر محمد زاده، عبدالرشید خوجمقلوف، صباحت قاسم و کمینه. خشم گرفتن نیاتوس بر بیندوی و آشتی کردن مریم در میانشان. دیگر روز خسرو بیاراستگاه، به سر بر نهادان کیانی کلاه. نهادند در گلشن سورخان، چنین گفت پس رومیان را بخوان. بیامد نیاتوس با رومیان، نشستند با فیلسوفان بخوان. چو خسرو فرود آمد از تخت بار، ابا جامه روم گوهرنگار. خرامید خندان بری خوان نشست، بشد تیز بیندوی بر سم بدست. جهاندار بگرفت و اندر نهان، به زمزم همی رای زد باردان. نیاتوس چون دید بنداخت نان، از آشفتگی باز پس شد ز خوان. همی گفت باژ و چلیپا به هم، ز قیصر بود بر مسیحا ستم.
چو بیندوی دیدان بزد پشت دست، بخوان بر روی چلیپا پرست. غمی گشت از آن کار خسرو چو دید، بر رخساره شد چون گلی شنبلید. به گسته هم گفت این گوی بی خرد، نباید که با داور می خورد. ورا با نیاتوس رومی چی کار، تنی خیش را کردی امروز خوار. نیاتوس از آن جایگه برنشست، به لشکرگه خیش شد نیم مست. بپوشید رومی زره رزم را، ز بهر تبه کردن بزم را. سواران رومی همه جنگجوی، به درگاه خسرو نهادند روی. همانگه ز لشکر سوار چو باد، به خسرو فرستاد رومی نژاد. که بیندوی ناکس چرا پشت دست، زند بر رخ مرد یزدان پرست. که او را فرستی به نزدیک من، وگرنه ببین شورش انجمن. ز من بیش پیچی از این کجرهی، که جوید همه تخت شاهنشهی. چو بشنید خسرو برآشفت و گفت، که کس دین یزدان نیارد نهفت. کیومرث و جمشید تا کیقباد، کسی از مسیحا نکردند یاد. مبادا که دینی نیاگان خیش، گزیده جهاندار و پاکان خیش. گذارم به دینی مسیحا شوم، نگیرم بخوان باج و ترسا شوم. تو تنها همه کج گیری شمار، هنر دیدم از رومیان روزگار. به خسرو چنین گفت مریم که من، به پای آورم جنگ این انجمن. به من ده سرافراز بیندوی را، که تا رومیان از پی روی را. ببینند و بازارمش تندرست، کسی بیهوده جنگ هرگز نجست. فرستاد بیندوی را شهریار، به نزد نیاتوس با 10 سوار. همان نیز مریم زنی هوشمند، که بودی لبانش همیشه بپند. بدو گفت رو با برادر پدر، بگو ای بداندیشه پرخاشور. ندیدی که با شاه قیصر چه کرد، ز بهر بزرگی و ننگ و نبرد. ز پیوند و خویشی و از خواسته، ز مردان و از گنج آراسته. تو پیوند خویشی همی برکنی، همان فر قیصر ز من بفگنی. ز قیصر شنیدی که خسرو ز دین، بگردد چو آید به ایران زمین. ندانی که دهقان ز دینی کهن، نپیچد چرا خام گویی سخن. تو بیندوی را سر به آغوش گیر، مگوی ایچ گفتاری نادلپذیر. گر او از پی دین شود زیشت گوی، تو از بیخرد هوشمندی مجوی. مده رنج و کردار قیصر به باد، مبادا که پندی من آید یاد. همان خسروش داد پیغام نیست، که بیندوی را من ندارم به چیز. به خونی پدر من جگر خستم، کمر بر میان سوگ را بستم. دلی من سراسر پر از کینی اوست، زبانم پر از رنج و نفرینی اوست. چو بشنید مریم بیامد چو باد، برو بر چنین داستان کرد یاد. ز مریم نیاتوس پذیرفت پند، نیامد گفتار او ناپسند.
چو بیندوی را دید بر پای خواست، ز گنجور پرمایه بالای خواست. بپرسید و خندید و کردش نثار، برفتند هر دو بری شهریار. چو خسرو نیاتوس را دید گفت، که نیکی نجوید دل مرد زفت. نجسته است بیندوی جز شور و جنگ، تو گیتی به ما بر مکن تار و تنگ. به تیزی مده رنج قیصر بباد، بمان تا بباشیم یک چند شاد. نیاتوس گفت ای جهاندار شاه، خردمندی از مست رومی مخواه. تو بس کن به دینی نیاگان خیش، خردمند مردم نگردد ز کیش. بر این گونه تا شد سخنشان دراز، به لشکرگه آمد نیاتوس باز. بازگشتن نیاتوس و رومیان از ایران نزد قیصر روم. به خراد برزین بفرمود شاه، که جای عرض ساز و دیوان بخواه. همه لشکر رومیان عرض کن، هر آن کس که هستند نو یا کهن. دو دیوان بده رومیان را ز گنج، بدادن نباید که بینند رنج. کسی کو به خلعت سزاوار بود، کجا روز جنگ از دری کار بود. بفرمود تا خلعت آراستند، ز در اسب پرمایگان خواستند. نیاتوس را داد چندان گوهر، چی اسب و پرستار زرین کمر. کز اندازه هدیه برتر گذاشت، سرش را ز پرمایگان برفراشت. هر آن شهر کز روم بیستد قبا، چه هرمز که کسرای فرخ نژاد. نیاتوس را داد و بنویشت عهد، بران جام حنظل پراکند شهد. برفتند پس رومیان سوی روم، از آن مرز آباد و آباد بوم. دو منزل بشد خسروی سرفراز، ورا کرد پدرود و پس گشت باز. دیگر هفته برداشت با 10 سوار، که بودند بینادل و نامدار. ز لشکرگه آمد به آذرگشسپ، به گنبد نگه کرد و بگذاشت اسب. پیاده همی رفت دیده پرآب، به زردی دو رخساره چون آفتاب. چو از در به نزدیکی آتش رسید، شد از آب دیده رخش ناپدید. یکی هفته می خواند اوستا و زن، همی گشت بر گرد آذر نژند. به 8م بیامد ز آتشکده، چو نزدیک شد روزگار سده. ز زرین و سیمین گوهرنگار، ز دینار و از گوهر شاهوار. به آتش بداد آنچه پذرفته بود، سخن هرچه پیشی ردان گفته بود. به درویش بخشید گنج درم، نماند اندران بوم و بر کس دژم. و آن جایگه شد به اندیو شهر، که بردارد از روز شادیش بهر. که از کشور شورسان بود مرز، کسی خاک او را ندانیست ارز. به ایوان که نوشین روان کرده بود، بسی روزگار اندران برده بود. گرانمایه کاخی بیاراستند، همان تخت زرین بپیراستند. بیامد به تخت نیا برنشست، جهاندار پیروز یزدان پرست. بفرمود تا پیش او شد دبیر، همان راهبر موبدی تیزویر. نبشتند منشور ایرانیان، بر رسم بزرگان و فرخ مهان. بدان کار بیندوی بود کد خدای، جهان دیده و راد و فرخنده رای. خراسان سراسر به گسته هم داد،
بفرمود تا نو کند رسم و داد. به هر کار دستور بود برزمهر، دبیر جهان دیده و خوب چهر. چو در کام او دید گردنده چرخ، ببخشید داراب گرد و سترخ. و منشور بر مهر زرین نهاد، یکی در کف رام برزین نهاد. بفرمود تا سوی شاپور برد، پرستنده و خلعت او را سپرد. دگر مهر خسرو سوی اندیان، بفرمود بردن بر رسم کیان. همه شهر کرمان مرو را سپرد، که خسرو ورا از بزرگان شمرد. دیگر کشوری را به گردوی داد، بران نامه بر مهر زرین نهاد. به بالوی داد آن زمان شهر چاج، فرستاد منشور با تخت عاج. کلید دری گنج ها برشمرد، سراسر به پور تخاره سپرد. چو این کرده شد شهریار جهان، نگه کرد سوی کیهان و مهان. بفرمود تا هر کی مهتر بوند، به فرمان خراد برزین شوند. به گیتی رونده شود کام اوی، به منشورها بر بود نام اوی. ز لشکر هر آن کس که هنگام کار، بماندند با نامور شهریار. همه خلعت خسروی دادشان، به شاهی به مرز فرستادشان. همه گشت گویا منادیگر، خوش آواز بیدار دل مهتر. که ای زیر دستان شاه زمین، مخوانید کس جز بداد آفرین. مجوید کین و مریزید خون، مباشید بر کاری بد رهنمون. گر از زیر دستان بنالد کسی، که از لشکری رنج یابد بسی. نیابد ستمگاره جز دار جای، همان رنج آتش به دیگر سرای. همه پادشاهید بر گنج خیش، کسی را که گرد آمد از رنج خیش. خورید و ده آنکه دارید چیز، کسی کو ندارند خواهند نیز. به هر شار ساندر یکی گنج ماست، ز رنج نیاکان گر از رنج ماست. به گنجور گفتیم تا هر که چیز، ندارد دهد پوشش و خورد نیست. نیابد خورش بامداد پگاه، 3 من می ستاند ز گنجور شاه. جهان شد ز دادش بهشتی برین، به پرویز کردن سزد آفرین. به پیمان که خواند برو آفرین، بکوشد که آباد دارد زمین. گریدون که زینسان بود پادشاه، به از دانشو مند ناپارسا. زاری فردوسی از مردن فرزند خویش. مرا سال بگذشت بر 65، نه نیکو بود گر بیازم به گنج. مگر بهره گیرم من از پند خویش، براندیشم از مرگ فرزند خویش. مرا بود نوبت برفت آن جوان، ز دردش منم چون تنی بیروان. شتابم همی تا مگر یابمش، چو یابم به پیغاره بشتابمش. که نوبت مرا بود به کام من، چرا رفتی و برد آرام من. ز بدها تو بودی مرا دستگیر، چرا راه جستی ز همراه پیر. مگر همراهان جوان یافتی، که از پیش من تیز بشتافتی. جوان را چو شد سال بر 37، نه بر آرزو رفت گیتی برفت. همی بود همواره با من درشت، برا شفت و یک باره بنمود پشت. برفت و غم و رنجش در بماند، دل و دیده من به خون در نشاند.
کنون او سوی روشنایی رسید، پدر را همی جای خواهد گزید. برآمد چنین روزگار دراز، کزان همراهان کس نگشتند باز. همانا مرا چشم دارد همی، زیدیر آمدن خشم دارد همی. مرا 65 و ورا 37، نپرسید از این پیر و تنها برفت. وی اندر شتاب و من اندر درنگ، ز کردارها تا چه آید به چنگ. روان تو دارنده روشن کناد، خرد پیش جان تو جوشن کناد. همی خواهم از داوری کردگار، ز روزی دهی پاک پروردگار. که اکثر ببخشد گناه تو را، درخشان کند تیرگاه تو را. داستان بهرام چوبینه با خاقان چین. کنون داستانهای دیری نگوی، سخنهای بهرام چوبینه گوی. که چون او سوی شهر ترکان رسید، به نزد سران و بزرگان رسید. ز دردانی بیدار دل 10,000، پذیره شدندش گزیده سوار. پسر با برادرش پیش اندرون، ابا هر یک موبد رهنمون. چو آمد بری تخت خاقان فراز، برو آفرین کرد و بردش نماز. چو خاقان ورا دید بر پای جست، ببوسید و بسترد رویش به دست. بپرسید بسیارش از رنج راه، ز رنج و ز پیکار شاه و سپاه. همی زد گشسپ و یلان سینه را، بپرسید و گردان پرکینه را. چو بهرام بر تخت سیمین نشست، گرفت آشنا دست خاقان به دست. بدو گفت کی مهتری بافرین، سپهدار و سالاری ترکان و چین. تو دانی که از شهریاری جهان، نباشد کسی ایمن اندر نهان. بیاساید از رنج بگزایدش، تن آسان زید رنج بفزایدش. گریدون که ایدر پذیری مرا، به هر نیک و بد دست گیری مرا. بدین مرزی با عرض یاری توام، به هر نیک و بد دست یاری توام. وگر هیچ رنج آیدت بگذرم، زمین را سراسر به پی بسپرم. گریدون کی باشی تو هم داستان، از ایدر شوم سوی هندوستان. بدو گفت خاقان که ای سرفراز، بدین روز هرگیز مبادت نیاز. بدارم تو را همچو پیوند خویش، چی پیوند برتر ز فرزند خویش. همه بوم با من بدین یاورند، اگر کهترانند اگر مهترند. تو را بر سران سرفرازی دهم، هم از مهتران بی نیازی دهم. بر این گونه می بود خاقان چین، همی خواند بهرام را آفرین. یکی نامداری که بود یاری اوی، بر از من درون دست برداری اوی. از او مه و گوهر مخاطوره نام، که خاقان از او یافتی نام و کام. به شبگیر نزدیک خاقان شدی،
دو لب را به انگشت خود برزدی. بران سان که کهتر کند آفرین، بران نام بردار سالاری چین. همان گاه دینار بردی هزار، ز گنجی جهان دیده نامدار. همی بود بهرام یک چند گاه، به خاقان همی کرد خیره نگاه. بخندید یک روز گفتی بلند، توی بر میهانی جهان ارجمند. به هر بامداد به هنگام بار، چونین ترک دینار یابد هزار. به بخشیش و گر بیستگانی بود، همه بهر او زر کانی بود. بدو گفت خاقان که آیین من چنین است و آرایش دین من. که از ما هر آن کس که جنگی تر است، به هنگام سختی درنگی تر است. چو خواهد فزونی نداریم باز، همی آز برزد براه نیاز. فزونی مرو راست بر ما کنون، به دینار خوانیم بر وی فسون. چوزو بازگیرم بجوشد سپاه، ز لشکر شود روز روشن سیاه. بدو گفت بهرام کاکنون پگاه، چو آمد مقاطوره دینار خواه. مخند و برو هیچ مگشای چشم، مده پاسخش گرده جز به خشم. گذشت آن شب و بامدادی پگاه، بیامد مقاطوره دینار خواه. جهاندار خاقان بدو ننگرید، نه گفتاری آن ترک جنگی شنید. ز خاقان مقاطوره آمد به خشم، یکایک برآشفت و بگشاد چشم. به خاقان چنین گفت که نامدار، چرا گشتم امروز پیشی تو خوار؟ همانا که این مهتری پارسی، که آمد بدین مرز با یار سی. بکوشد همه تا بپیچی زداد، سپاهی تو را داد خواهد بباد. بدو گفت بهرام که جنگ جوی، چرا تیز گشتی بدین گفتگوی؟ چو خاقان برد راه فرمان من، خرد را نپیچد ز پیمان من. نمانم که آیی تو هر بامداد، تن آسان دهی گنج او را بباد. بران نی که هستی تو 300 سوار، بر از من درون شیر گیری شکار. نیرزد که هر بامدادی پگاه، به خروار دینار خواهی ز شاه. مقاطوره بشنید گفتاری اوی، سرش گشت پرکین ز آزار اوی. به خشم و به تندی بیازید چنگ، ز ترکش بیاورد تیر خدنگ. به بهرام گفت این نشان من است، بر از من درون ترجمان من است. چو فردا بیایی بدین بارگاه، همی دار پیکان ما را نگاه. چو بشنید بهرام شد تیز جنگ، بیامد یکی تیغ هندی به چنگ. بدو داد و گفت این تو را یادگار، بدار و ببین تا کی آید به کار. مقاطوره از پیش خاقان برفت، بیامد سوی خرگهی خویش تفت. کشته شدن مقاطوره به دست بهرام چوبینه. چو شب دامنی
تیره اندر کشید. سپیده ز کوهی سیه بردمی، مقاطوره پوشی خفتان جنگ. بیامد یکی تیغ توری به چنگ. چو بهرام بشنید بالای خواست، همان جوشنی خسروارای خواست. گزیدند جایی که هرگیز پلنگ، بران شرخی بی آب ننهاد چنگ. چو خاقان شنید این سخن برنشست، برفتند ترکانی خاقان پرست. بدان کار تا زین دو شیری دمان، که را پیشتر خواهد آمد زمان. مقاطوره چون شد به دشتی نبرد، ز هامون به ابر اندر آورد گرد. به بهرام گردنکش آواز داد، که اکنون ز مردی چه داری به یاد؟ تو خواهی بدین جنگ شد پیش دست، وگر شیردیل ترک خاقان پرست. بدو گفت بهرام پیشی تو کن، که این پی تو افگندی اندر سخن. مقاطوره کرد از جهاندار یاد، دو زاغ کمان را به زید برنهاد. زه و تیر بگریفت شادان به دست، چو شد غرق پیکانش بگشاد شست. بزد بر کمرگاه مردی سوار، نسفت آهن از آهنی آبدار. زمانی همی بود بهرام دیر، که تا شد مقاطوره از جنگ سیر. مقاطوره پنداشت کو شد تباه، خروشید و برگشت از آن رزمگاه. بدو گفت بهرام که ای رزم جوی، نکشتی مرا سوی خرگه مپوی. تو گفتی سخن باش و پاسخ شنم، اگر بشنوی زنده مانی برم. نگه کرد جوشن گذار خدنگ، که آهن شدی پیش او موم رنگ. بزد بر میانی سواری دلیر، سپهبد شد از رزم و دینار سیر. مقاطوره چون جنگ را برنشست، برادر دو پایش بزین بر ببست. بروی اندر آمد دو دیده پرآب، همان زین توری شدش جای خواب. چو خسته شد از تیر بر زین بماند، زده شد و هم اسب جنگی براند. و خاقانی چین گفت کی کامجوی، همی گورکن خواهد این نامجوی. بدو گفت خاقان که بهتر ببین، که او زنده خفته است بر پشت زین. بدو گفت بهرام که ای پرمنش، همکنون به خاک اندر آید تنش. تنی دشمنی تو چنین خفته باد، که او خفته بر اسبی تورین نژاد. سواری فرستاد خاقان دلیر، و نزدیک آن نامداری چو شیر. برا بسته و کشته دیدند خوار، برآسوده از گردشی روزگار. بخندید خاقان به خود در نهان، شگفت آمدش زان سواری جهان. پراندیشه شد تا به ایوان رسید، کلاهش ز شادی به کیوان رسید. سلیح و درم خواست از پورهی، همان تاج و هم تخت شاهنشهی. ز دینار و از گوهری شاهوار، ز هر گونه آلتی کارزار. فرستاده از پیش خاقان ببرد، به گنجور بهرامی جنگی سپرد. کشتن دد دختر خاقان را. چنان بود که در کوه چین آن زمان، دد و دام بودی فزون از گمان.
دده بود مهتر ز اسب وطن، بسر بر دو گیسو سیه چون رسن. تنش زرد و گوش و دهانش سیاه، ندیدی کسو را مگر گاه گاه. دو چنگش و کردار چنگی هیزد، خروشش همه برگذشتی ز ابر. ورا شعر کپی همه خواندند، ز رنجش بر و بوم درماندند. سوار و پیاده کشیدی بدم، شده روز از او بر دلیران دیژم. یکی دختر داشت خاقان چو ماه، اگر ماه دارد دو زلفی سیاه. به دنبال چشمش یکی خال بود، که چشمی خودش هم به دنبال بود. دو لب سرخ و بینی چو میخی دیرم، دو بیجاده خندان دو نرگس دیژم. بدان دخت لرزان بودی مام و باب، اگر تافتی بر سرش آفتاب. چنان بود که روز بیامد به دشت، همه گرد آن مرغزاران بگشت. جهاندار خاقان ز بهر شکار، به دشت دیگر بود از آن مرغزار. همان نیز خاتون به کاخ اندرون، همه رای زد با یک رهنمون. بشد دخترش تا بدان مرغزار، ابا دختران و می و میگسار. چو آن شیر کپی ز کوهش بدید، فرود آمد او را بدن در کشید. به یک دم شد و از جهان در نهان، سر آمد بر آن خوب چهره جهان. چو خاقان شنید سیه کرد روی، همان مادرش نیز برکند موی. ز دردش همه ساله گریان شدند، چو بر آتشی تیز بریان شدند. همه چاره جستند از آن اژدها، که تا چین بیابد ز سختی رها. چو بهرام جنگی مقاطوره کرد، وز آن مرد جنگی برآورد گرد. همه رفت خاتون به دیدار او، به هر کس همه گفت کردار او. چنان بود که یک روز دیدش سوار، ز ایران همان نیز صد نامدار. پیاده فراوان به پیش اندرون، همه راند بهرام با رهنمون. بپرسید خاتون که این مرد کیست، که با برز و با فره ایزدی است. چنین داد پاسخ ورا پیشکار، که هست این یک نامور شهریار. به ایران به یک چند گه شاه بود، سری تاج او برتر از ماه بود. بزرگانش خواندند بهرام گرد، که از خسروان نام گردی ببرد. کنون تا بیامد از ایران به چین، بلرزد همه زیر اسپش زمین. خداوند خواند همه مهترش، همه تاج شاهی نهد بر سرش. بدو گفت خاتون که با فر اوی، سزد گر بنازیم در پر اوی. یک آرزو زو بخواهم درست، چو خاقان نگردد در این کار سست. بخواهد مگر ز اژدها کین من، برو بر شود درد و نفرین من. بدو گفت کهتر گر این داستان، بخوانی بر این مهتری راستان. تو از شیر کپی نیابی نشان، مگر کشته و گرد پایش کشان. چو خاتون شنید این سخن شاد گشت، ز تیمار آن دختر آزاد گشت. همه تاخت تا پیش خاقان رسید، یکایک بگفت آنچه دید و شنید. بدو گفت خاقان که آره بود، بجایی که چون من سوار بود. همه شیر کپی برد دخترم، بگوییم ننگی شود گوهرم. بدانید کان اژدهای دیژم، همه کوه آهن رباید بدن. اگر دختری شاه نامی بود،
همان شاه را جان گرامی بود. بدو گفت خاتون که من کین خویش بخواهم ز بهر جهان بین خویش. اگر ننگ باشد وگر نام من، بگویم براید مگر کام من. برآمد بر این نیز روزی دراز، زنان کین ز هر کس همه داشت راز. چنان بود که خاقان یک سور کرد، جهان را از آن سور پر نور کرد. فرستاد بهرام یل را بخواند، چو آمد بر تخت سیمین نشاند. چو خاتون پسی پرده آوا شنید، بشد تیز و بهرام یل را بدید. فراوانش بیستود و کرد آفرین، که آباد بادا به تو ترک و چین. یکی آرزو خواهم از شهریار، که باشد بدین آرزو کامگار. بدو گفت بهرام فرمان تو راست، بدین آرزو کام و پیمان تو راست. بدو گفت خاتون از ایدر ندور، یکی مرغزار است زیبای سور. جوانان چین اندران مرغزار، یکی جشن سازند گاهی بهار. از آن بیشه برتر یکی تیروار، یکی کوه بینی سیه تر ز قار. بدان کوه خارا یکی اژدهاست، که این کشور چین از او در بلاست. یکی شیر کپیش خواند همه، دیگر نیز نامش نداند همه. یکی دخترم بود ز خاقان چین، که خورشید کردی بر او آفرین. ز ایوان بشد سوی آن جشنگاه، چو خاقان به نخچیر شد با سپاه. بیامد ز کوه اژدهای دژم، کشید آن جهان بین ما را بدم. کنون هر بهار بدان مرغزار، چنان هم بیاید ز بهر شکار. بدان شهرها در جوان نماند، همان نامور پهلوان نماند. شدند از بد شیر کپی هلاک، برانگیخت زین بوم آباد خاک. سواران جنگی و مردان کار، بسی تاختند اندران کوهسار. چو از دور بینند چنگال اوی، بر و پشت و گوش و سر و یال اوی. بغورد بدرد دل مرد جنگ، مرو را چی شیر و چی پیل و نهنگ. کس اندر نیارد شدن پیش او، چو گیرد شمار از کم و بیش او. بدو گفت بهرام فردا پگاه، بیایم ببینم من آن جشنگاه. به نیروی یزدان که او داد زور، بلند آفریننده ماه و هور. بپردازم از اژدها جشنگاه، چو شبگیر ما را نمایند راه. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدابردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.